در این فرانگاره میخوایم بدونیم از دو گزینه فرزندانمون یا همسرمون برای دوره پیری کدومشون میتونن مراقب و نگهدارنده و دستگیر و پرستار و همدم و یار خوبی برای ما باشن. کدومشون بهتر میتونن باشن؟ درود بر شما، امانتدار خورشید هستم، بانو مونالیزا هستن، صفحه بهجو. قطعا گزینه بهتر همسرمونه که میتونه در دوره پیری خیلی خوب مراقب ما باشه، همدممون باشه، با حال خوب عمرمون رو با هم سپری بکنیم و مراقب هم دیگه باشیم. فرزندان اینطور نیستن. اگر فرزند قرار باشه از پدر مادر خودش یا یکی از این دوتا مراقبت بکنه، پرستاری بکنه، عمر خودش تباه میشه، پدر مادر هم معذب میشن. اونم نمیتونه تجربیاتی که شما داشتید به عنوان پدر مادر رو تجربه بکنه. پس گزینه بهتر قطعا همسرمونه که با هم اوقات خوبی و تجربیات خوبی رو گذروندیم، حالا هم در دوره پیری مراقب همیم، بازم با هم داریم پیری رو هم سپری میکنیم. اما دو نکته داره در انتخاب همسر که بتونیم با هم به پیری برسیم. یک، اختلاف سنی همسرمون نباید خیلی زیاد باشه با ما. باید یه همسری انتخاب بکنیم که حالا خانوم یه مقداری سنش کمتر باشه ایرادی نداره، ولی به طور کلی اختلاف سنیمون باید با هم کم باشه. و مورد دوم، مثل چشامون باید از همسرمون مراقبت بکنیم که زنده بمونیم و با هم به دوران پیری برسیم. اگر این دو تا نکته رو رعایت کنیم قطعا میتونیم با همسرمون به دوران پیری برسیم و لحظات خوبی رو با هم سپری بکنیم و مراقب هم باشیم، یار هم باشیم. پس از بین فرزندان و همسرمون قطعاً برای دوره پیری گزینه بهتر همسر هست. اگر قانع نشدید کلمه ادامه رو توی نظرها برام بفرستید. بدرود نمیگم، بدرود نگو.